امروز میخوایم درباره 6 کمیک سوپرمن که شما میتونید و باید بخونید حرف بزنیم. اسم من بینامه و خوش اومدید به دیوجی پلاس. توی این لیست 6 تایی که من براتون تهیه کردم، چیزایی که مد نظرم گرفتم این بودن که این کمیک ها همشون جزو بهترین کمیک های سوپرمن باشن و البته شما رو بتونن با سوپرمن و لورش و شخصیت های فرعی و داستان های کلی سوپرمن آشنا بکنن. توی این لیستمون رتبه بندی نکردم و اولویتمون بهتر و بدتر نیست. کمیک اول لیستمون هم سوپرمن سیکرت اوریجین هست. سیکرت اوریجین یک داستان 6 شماره‌ایه به نویسندگی و طراحی جف جانز و گری فرانک. اما کار جذابی که این 6 شماره میکنه و یکی از دلایل من برای انتخابش برای این لیست هست اینه که اوریجین سوپرمن رو در 6 داستان نسبتاً اپیزودیک و جداگانه اما همچنان مرتبط با سیر روایی ساده و آرت استایل دوست داشتنی و باب سلیقه همه گری فرانک روایت میکنه. و کار جدیدی هم که میکنه اینه که خیلی از چیزایی که از لور سوپرمن در گذشته گذاشته شده بودن، مثلا دوره سوپر بوی بودن کلارک کنت یا دوره‌ای که با لیژن آف سوپر هیروز ارتباط برقرار میکنه رو به داستان‌های سوپرمن برمیگردونه و شما از همه این اطلاعات میتونید استفاده کنید و شناخت کلی درستی پیدا کنید نسبت به لور سوپرمن. راحتتون کنم این کمیک کاملا راحت الحلقومه و اگر کمیک زیاد نخوندید این فکر میکنم کارتون رو راه میندازه. و بعدش میرسیم به سوپرمن فور آل سیزن به نویسندگی جف لوب و طراحی تیم سیل که همینا هم روی بتمن لانگ هالووین دوست داشتنی کار کردن. سوپرمن فور آل سیزنز یک کمیک 4 شماره‌ایه، پس حجم زیادی رو لازم نیست بخونیم و هر شماره در یک فصل اتفاق میفته. برعکس سوپرمن سیکرت اوریجین، این کمیک یک کمیک اوریجین محور نیست، اما داستان در دوره‌های اولیه سوپرمن شدن کلارک و کار کردنش در دیلی پلنت روایت میشه که خب همین باعث میشه که ارتباطات اولیه‌اش با لوئیس لین و اولین دیدارش و ایجاد دشمنی بین این و لیکس لوتر رو هم ببینیم که من شنیدم خیلی جذاب کار شدن این ارتباطات و این اینتراکشن ها. و لطفاً نذارید یکی دو تا تصویری که از آرت استایل تیم سیل دیدید که خیلی ساده بوده و رنگ ها شاید اکثرا مات و کم رنگ بودن گولتون بزنه. پنل هایی در این کمیک وجود داره که واقعاً با دقت و ظرافت کار شدن و واقعاً قاب بندی ها و عناصر بصری چشم نوازی داره. چیزی که من فکر میکنم در توصیف تک تک این داستان‌های سوپرمنی که براتون انتخاب کردم قرار تکرار بکنم یا شاید همین الان بگم تا این کارو نکنم، اینه که این داستان به شدت درست روی جنبه انسانی سوپرمن کار کرده که کاملا قابل انتظاره و اگر قرار داستان خوبی از سوپرمن نوشته بشه باید هم بر روی جنبه انسانی و در کل کانسپت انسانیت توی این داستان کار بشه. کمیک بعدی که من براتون مد نظر گرفتم شماره اول اکشن کامیکسه. بله، همون اولین حضور سوپرمن در سال 1938 که خیلیاتون ممکنه حال نکنید برید بخونید، اما من فکر میکنم چرا که نه. 14 صفحه است کلا و نه تنها نقطه شروعی برای شخصیتی به مهمی سوپرمن بوده، بلکه از اونجا بود که کلا سوپر هیروها شروع به کار کردن و مشتریشون رو پیدا کردن و همین بازاری که سوپر هیروها به دنیای کمیک آورد کمیک رو در آمریکا و بعدتر در کشورهای دیگه‌ای رونق داد. پس میتونیم همین 14 صفحه رو اگر نه مهمترین، یکی از مهمترین کمیک های تاریخ کمیک و البته فرهنگ عامه در نظر بگیریم و خوندنش خالی از لطف نیست و من کاری که جری سیگل و جو شوستر کردن روی این کمیک رو خیلی دوست دارم و قطعا اگر در هالیوود بودم و قرار بود یه فیلم سوپرمن بسازم سکانس اول رو با اقتباس از این پنل ها شروع می‌کردم. همینجا من متوقفتون می‌کنم و در جواب به این سوال که کمیک ها رو از کجا میتونیم بخونیم بهتون پاسخ میدم که من درباره ترجمه ها زیاد نمیدونم، اما دو سایت رید کامیکس آنلاین که من هیچ وقت ازش استفاده نکردم ولی خیلی‌ها میکنن و البته گت کامیکس آرشیو خیلی کاملی از هر کمیکی که شاید شما دنبالش بگردید دارن و شما میتونید راحت سرچ بکنید و پیدا کنید. کمیک بعدی ما آل استار سوپرمنه به نویسندگی گرند موریسون دوست داشتنی و البته طراحی فرانک کوایتلی. فامیل عجیبی داره. آل استار سوپرمن که شاید بلندترین کمیک باشه که توی این لیست داریم اما همچنان 12 شماره بیشتر نیست. داستانش از اینجا شروع میشه که سوپرمن متوجه میشه که 1 سال بیشتر برای زنده موندن نداره و اینجاست که میدونه خودش، دوستانش و عزیزانش و دنیا رو باید برای روزی که قراره برسه آماده بکنه. گرند موریسون برای این کمیک تمام تلاش خودش رو کرد که یک ورژن از سوپرمن بی زمان نشونمون بده، یعنی در واقع متعلق به دوره خاص
کسی نباشه و تمام طرفدارایی که این شخصیت رو میشناسن بتونن باهاش ارتباط برقرار بکنن. و البته داستان این کمیک همزاد پنداری رو برای مخاطب کاملا راحت میکنه از اونجایی که سوپرمن داره میمیره. کل این داستان درباره روبرو شدن با مرگ هست که همه ما یه روزی به ناچار به اونجا میرسیم. میرسیم به کمیک سوپرمن پیس آن ارث که کمیکی که مونه به آخر مونه و یک وان شاته که کاری است از پال دینی و الکس راس. داستان این کمیک در کریسمس اتفاق میفته و همونقدر که کمیک خوبی هست هیچ ویلنی در این کریسمس خرابکاری نمیکنه. سوالی که این کمیک خیلی زیبا و دوست داشتنی مطرح میکنه اینه که آیا سوپرمن واقعا میتونه مشکلات یک دنیای واقعی رو حل کنه مثل گرسنگی، جنگ‌ها و غیره یا خیر؟ این داستان درباره مقابله سوپرمن با ناامیدیه و همچنین رابطه مردم دنیا با سوپرمن جدایی از آمریکا و متروپولیس. میرسیم به کمیک آخرمون از لیست به نام Whatever Happened to the Man of Tomorrow. Whatever Happened to the Man of Tomorrow به نویسندگی آلن مور و طراحی کرت سوان که یکی از مورد علاقه خود من هم در این لیست هست، روایتگر پایانی است برای سوپرمن عصر نقره DC که با ایونت کریسیس آن اینفینیت ارث ریبوت میشه. داستان این کمیک 10 سال بعد از آخرین باری که سوپرمن دیده شده آغاز میشه با ورود یک خبرنگار جوان به خونه لوئیس لین و همسرش، بلکه بتونه با روایت داستان ناپدید شدن سوپرمن به جایی برسه. و لوئیس لین از دوره‌ای میگه که ویلن‌های قدیمی سوپرمن هر کدوم با نقشه جدید و با تهدیدهای خشن‌تر و جدی‌تر از هر موقعی شروع کردن به حمله کردن به سوپرمن و البته عزیزانش و همه این وقایع به افول نهایی سوپرمن ما ختم میشن که من وارد جزئیات نمیشم، اما میتونم بگم شخصیت‌های خیلی زیادی از جمله شخصیت‌های فرعی و ویلن‌های سوپرمن و همچنین شخصیت‌های دیگه از دنیای DC در این کمیک حضور دارن. تیم اپ لکس لوتر و برینیاک رو داریم و میگم اسپویل نمیخوام بکنم، اما این کمیک به عبارت دیگه روایتگر قتل دوره نقره‌ای به دست مدرنیته است و ما میتونیم شاهد تمام المان‌های بامزه و عجیب غریب دوره نقره‌ای در این کمیک باشیم. شاید یک بار برای آخرین بار در داستانی نوشته شده توسط آلن مور که تمام داستاناش جنبه‌های دارک و جدی و خشنی دارن که این داستان هم داره و به خوبی این تعادل ایجاد شده و این تناقض‌ها روشون کار شده در کنار شخصیت پردازی بی‌نقص سوپرمن که مستقیما هم به پایان داستان مربوط میشه. پیشنهاد میکنم اگر کمیک خوندنتون گرمه، اگر بیشتر کمیک‌های توی لیست رو خوندین یا اگر حاضرید روایتی که اکشن کمتری داره، متن بیشتری داره اما یکی از بهترین کمیک‌های سوپر هیرویی هست که نوشته شدن، این رو بخونید. خب بچه‌ها اینم بود از لیست کمیک‌های از سوپرمن که باید و میتونید بخونید. امیدوارم که فیلم سوپرمن خوب باشه. من که بهش خیلی امیدوارم. حتما زنگوله رو بزنید تا یادتون نره. اگر تازه با کانال آشنا شدید سابسکرایب کنید. نظراتتون رو حتما برای من بنویسید توی کامنت ها و اگر سوالی چیزی بود حتما از من بپرسید. لایک هم یادتون نره. مراقب خودتون باشید بچه‌ها. لطفاً مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.